السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. روز هفتمی که حضرت امام حسین به دنیا اومدن موهای ابی عبدالله رو تراشیدن، به میزان اون موهایی که تراشیده شده هم وزنش نقره دادن، عقیقه کردن که سرسلامتی این بچه باشه. حرف مو شد: ای زلف یار چه پریشان و در همی، دست شکسته که تو را شانه می کند. روزهای آخر عمر حضرت زهرا سر مبارک امام حسین رو حضرت زهرا شستشو میدادن، میگفت مادر جان کیه که میخواد تو رو بکشه؟ صلی الله علیک یا ابا عبدالله، صلی الله علیک یا